قبلا انکر لیبرتی 4 رو بررسی کردیم، ویدیو هم تو چنل هست میتونید ببینید. اما الان انکر لیبرتی 4 NC اینجاست که در کمال تعجب خیلی با هم متفاوتن، برای همین کاملا یه هندزفری دیگه است. سلام میلاتلی عزیز، با بررسی یکی از هندزفری‌های انکر اینجاییم. یه هندزفری انکر که اسم مشابه یه مدل دیگر رو داره، لیبرتی 4. حالا یه پسوند و NC هم داره که احتمالاً نویز کنسلینگ رو تو ذهن همه تداعی میکنه، ولی اون یکی مدل هم نویز کنسلینگ داره. پس بهتر از کدش هم استفاده کنیم. A3947 کد این محصوله. علاوه بر اینکه کدش با اون متفاوته، کلا هندزفری هم یه مدل دیگه است. اولا یک خورده تقریبا ارزان‌تر قیمتش، ظاهرش، طراحیش، کیسش و حتی ویژگی‌هایی که داره کاملا متفاوته و برای همین این هندزفری رو جداگانه می‌خوایم بررسی کنیم که به خاطر اینکه ارزان‌تره یه مقدار پرطرفدارتر هم هست. توی حدود قیمت 3,400,000 تومان قرار میگیره و بازاری که پرطرفداره. یه هندزفری با کیفیت، قیمت بالا اگه کسی نخواد بخره، همیشه بهترین قیمت از 3 تومن تا 4 تومن. توی طراحی این مدل اولین چیزی که به نظر میرسه اینه که تفاوت ظاهری توی کیس اتفاق افتاده. کیس قبلی به صورت کشویی باز میشد، اما این از این کیس هست که درش نیمه باز میشه. لولا اینجا قرار گرفته شبیه ایکسان پرو هایلو و وقتی باز میشه هندزفری رو داخلش میبینید. یه دونه گیج LED مانند داریم که نوار شارژ و اینم نکته جدیدیه که توی کیس خیلی از مدل‌های دیگه وجود نداره. لوگو ساوندکور اینجاست و بعد از باز شدن کیس چیزی که به نظر میرسه اینه که درست نورپردازی داره، ولی به خاطر شکل و شمایل طراحی خیلی نورپردازی دیده نمیشه، در حالی که توی لیبرتی 4 اون نور زیر هندزفری وقتی روشن میشد واقعا جلوه داشت و چشم جذب میکرد. کیس ابعاد مناسبی داره و وزنش هم کمی سنگین به نظر میرسه، خیلی سبک نیست. حالا بریم سراغ خود هندزفری‌ها. خود هندزفری این سیلیکونی سرشون مشکیه. یادتونه تو لیبرتی 4 سفید بود که من خیلی بدم میومد، اینجا مشکی شده، ولی طراحی کلی هندزفری خیلی فرقی نکرده، انگار همون طراحیه و به همون شکله. قرارگیری روی گوش هم مناسبه، سری سیلیکونی کمک میکنه که کیپ بشه، این استیک پایین کمک میکنه که مکالمه خوبی داشته باشه و قرارگیریش به واسطه اینکه این قسمت گوش قرار میگیره باز مناسب تر باشه و در کل اون حالت حلزونیش جزء مدلایی که رو گوش بیشتر افراد میتونه خوب وایسه. این قسمت بیرونی هندزفری که بقیه میبینن یه رنگ نوک مدادی سرمه‌ای خیلی تیره داره، بقیه هندزفری مشکی براقه و داخل کیس هم مشکی براق به کار رفته واسه اینکه اون نورپردازی خوشگل‌تر بشه که خیلی به نظر من اتفاق نیفتاده، ولی نورانیه و این حالت آینه‌ای داره. باحال. در جنبنده کوچیکی از طراحی همینجا داشته باشیم. یه مقدار کیس این ضخامتش زیاده، در حالی که لیبرتی 4 ضخامت کمتری داشت و پهن‌تر بود. در کل اون ظاهر لوکس‌تری که توی لیبرتی 4 ما داشتیم اینجا دیگه وجود نداره و البته خب رنج قیمتش هم متفاوته، ولی خب ضعیف‌تر. مقدار زمان نگهداری شارژی همون پلی تایم یکی از نقاط قوت این هندزفریه، نه تنها نسبت به لیبرتی 4 بلکه نسبت به همه هندزفری همرده خودش. هر کدوم از گوشا 10 ساعت پلی تایم دارن، مجموعاً با کیس 50 ساعت میتونید ازش استفاده کنید که عدد خیلی زیادیه. برای مقایسه بهتر لیبرتی 4 معمولی فقط 9 ساعت هر کدوم از گوشاش بود که حالا 1 ساعت اختلاف بود و خیلی زیاد نیست، اما وقتی به عدد مجموع توی کیس میرسیم 28 ساعت پلی تایم اون بود که تقریبا نصف اینه و اینجا میفهمیم که چقدر باتری این قوی تره. اما هر دو کیس قابلیت شارژ وایرلس رو دارن و این مدل میتونه تو 10 دقیقه با شارژ سریعی که میشه 4 ساعت به شما پلی تایم بده. یکی از فرق اصلی این هندزفری با لیبرتی 4 داخل اپلیکیشن و ویژگی‌هاشه. درسته که اپلیکیشن همون ساوندکوره، اما محدودیت‌های بیشتری اینجا داره و اون قابلیت‌هایی که توی اون خیلی بازتر بود اینجا وجود نداره. مهمترین قابلیت خاصش گرفتن ضربان قلب بود که اینجا دیگه خبری ازش نیست. حالا بریم توی اپلیکیشن یه نگاهی به خود این قسمت بندازیم. مثلا روی مود نویز کنسلینگ شما میتونید که لول های مختلفی رو به صورت دستی انتخاب کنید، 5 تا لول که باید بگم نویز کنسلینگش خوب عمل میکنه. تقریبا یه قسمتی از صدای بیرون که مزاحمه رو مطمئنا میگیره و شما رو یه محیط ایزوله براتون درست میکنه. خودش توی تبلیغاتش میگه 98.5% از نویز اطراف رو میتونه بگیره. توی قسمت نویز کنسلینگ 2 تا آپشن دیگه هم داریم. یکی ترانسپورتیشن موده، مثلا شما با هواپیما، قطار یا تاکسی در حال سفر کردن هستید، اون مود رو انتخاب میکنید تا بهترین حالات حذف صدای اطراف رو به صورت اتوماتیک خودش انجام بده.
دومین مسئله انوایرمنت، یعنی هوشمند تشخیص بده که دور و براتون چه خبره، سرصدا زیاده، سرصدا کمه و بر اساس اون بیاد نویز کنسلینگ رو مشخص کنه. توی مود ترانسپرنسی که یعنی صدای اطراف شما بشنویدم، دو تا حالت میتونید انتخاب کنید. یکیش برای اینه که گفتگو بکنید با صدا همه و محیط کم میشه، یکیش هم اینه که کاملا همه صداها رو بشنوید. دیگه انتخاب خودتونه. یه گزینه هم داره برای اینکه در شما بتونید وین نویز ریداکشن داشته باشید، صدای باد فقط کم بکنید که اذیت نشید، موقع مکالمه خیلی به درد میخوره. کلا به نظرم این گزینه رو باید روشن بذارید. ساوند افکت میره تو قسمت اکولایزر که انکر و اپلیکیشن ساوندکور تو این زمینه معروف هستن. داخل ساوند افکت که میشید یه دونه گزینه داره 3D ساوند افکت که اون اول میتونید روشن بکنید برای صدای سه بعدی یا فضایی و دومی هم هیر آیدی ساوند که کمک میکنه به شخصی سازی صدا روی گوش شما که حتما این تست رو به نظرم انجام بدید. پایینم که هم اکولایزر دیفالت داره، هم اکولایزری که میتونید خودتون شخصی سازی انجام بدید. آخرین آپشن هم که مربوط به اینه که شما برای گوشتون حساسیت قائل بشید و با صدای زیاد چیزی گوش ندید و اینجا میتونید تنظیم کنید، یعنی که ببینید که توی چه بازی به گوشتون آسیب میرسه. این از اپلیکیشن. اما بعد از این بعد بریم سراغ کیفیت صدا. توی یه لول 3 تا 4 میلیونی انتظاری که از یه هندزفری داریم و کاملا برآورده میکنه. حتی میتونم بگم تقریبا صدای لیبرتی 4 رو بهتون میده، با اینکه 1,200,000 تومان ارزون تره و این به نظرم خیلی خوبه. تفکیک صدا به اندازه است. البته شاید اینجا تنها جایی که یک کوچولو از لیبرتی 4 ضعیف‌تره. بیسش هم مثل بقیه هندزفری انکر بیس قوی و قدرتمندیه و در کل بیس مناسبیه. حالا این مجموعه کیفیت صدا که میشه شامل ولوم صدا، بلندی صدا در واقع، کیفیت و تفکیک صدا، اون که شما جزئیات صدا رو چطور میشنوید و همینطور بیس، مجموعه مناسبیه. توی این لول قیمتی همین انتظار رو داریم و همون انتظار ما رو هم برآورده میکنه و میتونیم بگیم که صدای خوبی داره. این یه دکمه سکاوریه که اینجا تعبیه شده. یکیش اینه که مثل چاقو زامندار این درو باز میکنه. دومیش اینه که روش نمایشگره که میزان شارژ رو نشون میده. سومیش اینه که با نگه داشتنش هندزفری رو میتونید ریست بکنید. راستی هندزفری IPX4 هم هست. 6 تا میکروفون توی هندزفری به کار رفته که هم بتونه مکالمه خوبی داشته باشه، هم برای نویز کنسلینگ استفاده میشه. حالا تو مکالمه کیفیت صدای شما رو خیلی خوب انتقال میده و تقریبا ضعف و باگی نداریم غیر از جاهایی که خیلی همه یا سر صدای دورتون زیاد بشه. اما به نظرم صدای طرف مقابل وقتی میرسه تو حالتی که تگ گوش دارید استفاده میکنید، کمی ولومش انگار کم میاره، انگار دوست دارید یه لول بلندتر باشه. البته فقط تو حالت تگ گوش. اگه دو تا گوش رو گوشتون باشه اصلا اینطوری احساس نمیکنید و صدای نفر مقابل خیلی قوی و رسا به گوشتون میرسه. ولی خب خیلی وقتا شاید مثل ایپد آدم بخواد استفاده کنه، یعنی تکی استفاده بکنه و تو این حالت این نقطه ضعف به نظرم رسیدیم به جنبندی هیلاتلی، جایی که یه مقایسه دوباره و کوتاه با لیبرتی 4 باید بکنیم. 1,000,000 خورده ارزونتر و بدون داشتن ویژگی مثل گرفتن ضربان قلب که به نظرم خیلی هم اهمیتی نداره. شاید اصلا انتظار نداشتیم که هندزفریمون همچین ویژگی داشته باشه. پس با این تفاصیل، حالا که کیفیت صداش نزدیک اونه، نویز کنسلینگش مثل اونه و کیفیت بقیه ویژگیاش هم شایع به اونه، یه مقدار فقط ظاهر لوکس بودن رو نداره، میشه یه هندزفری مرغوم به صرفه تر، یه هندزفری که ارزش خرید مناسبی داره و اگه بخواید هندزفری خوش قیمت بخرید میتونید اینو انتخاب کنید. گزینه بهتریه. حتما برگردید ویدیو بررسی اونم ببینید، احتمالاً دوتاشو ببینید، حتما هیلاتلی میشه.